پروردگارا سپاس از اینکه در بیکران خود میتوانم ذره‌ای باشم و این ذره قادر است وسعتی از عشق را لمس کند که گویی خود تمام وسعت است. پروردگارا شاکرم برای این روشنایی، شاکرم برای این تاریکی، شاکرم برای این انرژی بزرگ و عمیق. تو گفتی از رگ گردن به من نزدیک تری، اما من این پرده را که به کنار میزنم هرچه میبینم توست. همه چی تویی. پروردگارا شکر و تو را سپاس از اینکه اجازه دادی در قلمرو تو سکوت کنم. سکوت من پر از کودکانه هایی است که در حال چرخیدن به دور خود تو را پیدا می کند. سکوت من پر از کودکانه هایی است که به هنگام زمین خوردن دستان تو را ملاقات می کند. پروردگارا شکر برای اینکه کودکی در درونم زنده است و هنوز هم می توانم با چیزهای خیلی کوچک خوشحال شدم. ای ایزد، ای بزرگ، ای عشق، ای زیباترین مظهر روشنایی، دستانت را همیشه در دستانم لمس می کنم بدون ترس و بدون حتی کوچکترین دلخوره‌ای. به تمام دستاندازهای روبروی مسیرم لبخند میزنم. تو گفتی بخوان، خواندم نام تو را در قلبم. تو گفتی بخواه، خواستم. تو گفتی من هستم و این بار من میگویم من چه خوشبختم که میتوانم تو را از پشت چشمهایم ببینم. اما نمیدانم رنگ من از پشت چشمان تو آن رنگی است که من میبینم یا این یا همان چیزی است که من در پی خودم هستم که بفهمم آیا من هم از پشت چشمان تو به همین اندازه زیبا هستم یا چه. شکر برای اینکه میتوانم تو را لمس کنم.
هر لحظه، هر جا و هر مکان، بیان که ذهن زمزمه کند. تو را در آسمان میبینم، تو را در اقیانوس میبینم، حتی تو را در روزهای مه‌آلود میبینم و حتی وقتی چشمانم را میبندم تو را میبینم. همه جایی. و من چه خوشحالم که جایی به وسعت تو دارم که وسعت تو را تشخیص دهم. وسعت را زیاد کن، وسعت را زیاد کن. میخواهم وسعت بیشتری از عشق تو ببینم. شکر برای این وسعت، شکر برای تمام پروانه هایی که رنج را دیدند، ریاضت را کشیدند، قدرت را نخواستند، نامت را برای تو خواستند و وقتی صدایت میزنند بدون خواسته صدایت میزنند. شکر برای منهایی که از من عبور کردند. شکر برای این انرژی عظیم، این عشق بالا. زیباترین قسمت زندگی دقیقاً لحظه است که میفهمی از تو نباید چیزی خواست. زیباترین لحظه زندگی دقیقاً لحظه است که بدون خواسته وارد قلمرو تو میشویم و میفهمیم که ملکوت خداوند اینقدر بی انتهاست که خجالت زده میشوی چیزی بخواهی. وقتی همچین وسعتی رو میتونی ملاقات کنی، هیچ چیزی به اندازه این وسعت نخواهد بود که آن طرف ترازو این انرژی عظیم رو با خودش یکی بدونه. هیچ خواسته ای وجود نداره در مقابل وجود دنیای عدم، در مقابل وجود حقیقت، در مقابل وجود فهم بشر از این که او کیست. عاشقانه ترین او کیست ها را برایت گلباران می کنم و حتی دیگر سراغی از هر آن چیزی که جز توست نخواهم گرفت، حتی سراغ شمس. شکر، دوست دارم، سپاس گذارم.